بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد كما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان و عزیزان و سروران. الله رو سپاس از اینکه یک بار دیگر این فرصت نصیب شد تا در قسمت دیگری از برنامه مثالهای قرآنی در خدمت شما خوبان و عزیزان باشیم. الله متعال در قرآن کریم برای ما مثالها زده، مثالهایی که در خلال اون ما باید معانی و مفاهیم مهمی رو دریافت بکنیم. یکی از این مثالها درباره خود قرآن کریم. الله متعال درباره قرآن کریم برای ما یک مثال میزنه تا عظمت این کتاب رو، تا بزرگی این کتاب رو، تا تأثیر این کتاب رو بر مخلوقات، بر موجودات به ما بفهمونه. الله متعال در خلال این مثالی که درباره قرآن کریم زده شده، میخواد به ما بفهمونه که این کتاب اگر حقش رو شما بفهمید، اگر خوب درکش بکنید، خیلی عظیمه و خیلی بزرگه. این مثال در سوره مبارکه حشر اومده، در آیات پایانی. در آیه 21 از سوره مبارکه حشر الله متعال برای ما یک مثال زد. مثالی که در این آیه الله متعال برای ما مطرح میکنه این گونه شروع میشه. الله متعال در آیه 21 سوره مبارکه 8 میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اجازه بدید که فقط ترجمه این آیه رو نگاه بیندازیم و بریم سراغ معنا و مفهوم عظیمش. الله متعال میفرماید اگر من الله با عظمت نازل میکردم این کتاب رو، لو انزلنا هذا القرآن على جبل، بر روی کوهی، یک کوه بزرگ عظیم، کوهی که از سنگه، کوهی که خیلی سخته. ما یک چیزی وقتی میخوایم به سختی تشبیهش کنیم میگه مثل سنگ میمونه. مجموعی از سنگ ها، میلیون ها تن سنگ میشه کوه. الله متعال میفرماید اگر من این قرآن رو بر کوهی نازل میکردم، لرأیته، اون موقع میدیدی این کوه رو، خاشعاً، کرنش کنان، تواضع کنان، رکوع کننده، خاشعاً متصدعا، از هم پاشیده، منفجر میشد، از هم میپاشید، خاشعاً متصدعا. اگر این قرآن رو من الله با عظمت نازل میکردم بر کوه، اون کوه نمیتونست تحمل کنه، این سنگ سخت و سفت نمیتونست تحمل بکنه. این سنگی که اصلا نماد سختی و سفتیه، از خشیت الله متعال، از ترس الله متعال منفجر میشد. لرأیته خاشعاً متصدعاً، میدیدی که کرنش کنان از هم میپاشید، فرو میریخت. چرا؟ من خشیت الله، از خشیت و ترس الله متعال. و تلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. و این مثال رو من الله با عظمت مثالی زدم برای مردم تا باشه که اونها تفکر کنند. الله متعال در این مثال چی میخواد به ما بگه؟ الله متعال در پایان فرمود لعلهم یتفکرون. این مثال رو زدم تا تفکر کنن. الله متعال از ما میخواد در این باره تفکر کنیم. الله متعال میفرماد اگر من این قرآن رو میفرستادم بر کوهی، میلیون ها تن سنگ، از خشیت الله متعال، از ترس الله متعال
از تواضع و فروتنی در برابر الله متعال نه تنها میلرزید، نه منفجر میشد. این سنگ ها از هم میپاشید. در ادامه میفهمد که من این مثال رو زدم تا این مردم تفکر کنن. الله متعال چی میخواد به ما بگه در این مثال؟ وقتی که به کوه اشاره میشه و سنگ، قرآن بر کوه نازل بشه متأثر میشه، دلهایی هستند وقتی قرآن خونده میشه متأثر نمیشن. یعنی اینکه بعضی از دلها از سنگ هم سخت‌ترن، بعضی از قلبا از کوه هم سخت‌ترن که از قرآن متأثر نمیشن. یعنی اینکه اگه قرآن خونده شد، اگر آیه قرآن پیشت خوندند و قلبت متأثر نشد، شک کن به خودت. قلب نیست، اینی که در دلته. این تکه گوشتی که در قفسه سینه تو قرار گرفته به اسم قلب، به اسم دل، این خیلی وقت مرده، سنگ شده، بلکه سخت‌تر از سنگه. چون اگه سنگم می بود باید متأثر می شد. چون اگه سنگم می بود الله متعال قرآن رو بر کوه هم نازل می کرد، کوه منفجر می شد، می ترکید، توان نداشت، تحمل نمی کرد. اما چی شده تو رو؟ چرا وقتی قرآن خونده میشه متأثر نمیشه؟ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم. مؤمنان اون کسانی هستند که وقتی قرآن خونده میشه وجلت قلوبهم، دلشون لرزان میشه، میلرزه از ترس الله متعال، از این معانی، از این مفاهیم، از خشیت الله تعالی. چرا دلت این اتفاق براش نمیفته؟ در سوره انفال آیه 2: انما المؤمنون اذا ذكر الله وجلت قلوبهم و اذا تلیت علیهم آیاته زادتهم ایمانا. و وقتی که آیات الله متعال بر اونا خونده میشه ایمانشون افزایش پیدا میکنه. چرا قلبت تو اینطوری نیست؟ چرا تو قلبت این گونه است که وقتی آیه قرآن خونده میشه تاثیر نمیکنه؟ در حالی که قرآن اگر بر کوه میافتاد، بر کوه خوانده بشه، بر این کوه اگر نازل میشد میترکید، منفجر میشد. بعضی قلبها سخت شده. خیلی از ماها قلبامون اینطوریه. وقتی که ذکر خدا میشه این وجلت نمیشه. اذا ذکر الله وجلت قلوبهم رو درک نکردیم. وقتی آیه قرآن خونده میشه، وقتی که میخوایم قرآن گوش بکنیم اصلا شاید حوصله قرآن گوش کردن نداشته باشیم. وقتی قرآن هم گوش میکنیم تاثیر نمیذاره رومون. چرا؟ این قلب سخت شده. ثم قست قلوبکم من بعد ذلك. دلاتون سخت شده. فهی کالحجارة او اشد قسوة. مثل سنگ شده، بلکه بدتر از سنگ شده. و ان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار. کوها سنگ هایی هستند که از بین اونها نهرها جاری است. و ان منها لما يشقق فيخرج منه الماء. از همین سنگ ها، از همین کوها هستن سنگ هایی که شکافته شدن، چشمه ای از اون داره میاد بیرون، آب داره میاد از اون، مایه حیات داره از اون میاد بیرون. و ان منها لما يهبط من خشیة الله. از همین کوها سنگ هایی هستن که از ترس الله متعال فرو میریزن، میفتن. 74 سوره بقره الله متعال از قلب های صحبت میکنه که سنگ شدن. قلبی که قرآن خونده میشه، قلبی که حاضر نیست قرآن گوش کنه، قلبی که وقتی صحبت قرآن میاد خاموشش کن، مگه عزاداریه؟ مگه کسی مرده؟ این قلب خودش مرده است. بله کسی مرده و اون قلب توه. اون قلبی که فکر میکنه وقتی قرآن خونده میشه باید حتما سر مرده خونده بشه و میگه مگر کسی مرده که بعد قرآن پخش میکنیم؟ بله، قلب شما مرده، برای قلب شما داریم قرآن پخش میکنیم. قلبی که باید با تلاوت قرآن دوباره احیا بشه. قلبهایی که مردن. اگه قلب من و تو با تلاوت قرآن، با تفکر در قرآن، الله متعال بعدش میفهمد لعلهم یتفکرون، فکر بکنن. اگه تفکر در قرآن، اگه تدبر در قرآن نداشته باشیم قلبمون میمیره. اگه با قرآن ارتباط نداشته باشیم قلبمون سخت میشه. به اندازه دوری از قرآن قلبمون سنگ میشه. به اندازه ارتباط و روی آوردن با قرآن قلبمون نرم میشه، دوباره شکوفا میشه، دوباره میشکوفه، دوباره رشد میکنه.
زنده میشه، حیات پیدا میکنه. الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله و ما نزل من الحق. آیا وقت اون نرسیده که الم یأن للذین آمنوا، ای مؤمنان، ای بچه مسلمون، ای کسی که به این قرآن ایمان آوردی، ای کسی که قرآن رو میدونم که دوست داری. این یقینا هر انسان مسلمان این قلب رو دوست داره. هر انسان مسلمانی این دوای قلب رو، این اصل رو، این شفای روح رو دوست داره. هر انسان مسلمانی قرآن رو دوست داره. الله متعال میفرماید الم یأن للذین آمنوا. اینجا خطاب مؤمنینن، خطاب غیر مؤمنین نیستن. این آیه در وهله اول ما مسلمان ها رو داره خطاب قرار میده. آیا زمان اون نرسیده برای توی بچه مسلمان، توی مؤمن، توی دوستدار قرآن، ان تخشع قلوبهم لذکر الله، که این قلبت خشوع پیدا بکنه، نرم بشه با ذکر الله تعالی، با اون چیزی که الله متعال نازل کرده؟ الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله و ما نزل من الحق. آیا وقتش نرسیده؟ تا کی باید این قلب اینطوری باشه که دور باشه از قرآن، که تأثیر نکنه در اون قرآن؟ ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیهم الامد فقست قلوبهم. مثل اون کسایی نباشید که قبل از شما کتاب بر اونها نازل شد، تورات و انجیل قبل از شما، و اونها فطال علیهم الامد، فاصله طولانی شد بین اونها و کتابشون. نتیجهش چی شد؟ فقست قلوبهم، قلباشون سنگ شد، سخت شد، قاسی شد، قساوت پیدا کرد. این قلبی که باید نرم می بود، با ذکر الله متعال باید می لرزید. وقتی آیه قرآن اضافه می شد، وقتی آیه قرآن یاد می گرفت، وقتی آیه قرآنی گوش می کرد، این باید ایمانش رشد می کرد. اما چون از کتاب الله فاصله گرفته بود، هرچی بیشتر فاصله بیشتر شد، دل سخت‌تر شد. راهش چیه؟ چیکار باید کرد؟ راه حل چیه؟ راه حل در خود همین آیه است. آیه 16 سوره مبارکه حدید، الله متعال برای ما از قساوت قلب صحبت کرد، از اینکه باید برگردیم، از اینکه ما باید برگردیم به سوی الله متعال. قساوت قلب سبب میشه که انسان قرآن کریم براش خونده میشه اما اثر نمیکنه. من، شما باید بشینیم فکر کنیم. آیا قلب من و شما از جمله این قلب هاست که سنگ شده، که خیلی وقت مرده، یا نه هنوز زنده است؟ راه شناختش کجاست؟ قرآن گوش کن. راه شناختش کجاست؟ برو سراغ قرآن. ببین آیا وقتی قرآن خونده میشه دلت میلرزه یا نه؟ اگه لرزید خوشحال باش، اگه نلرزید چی؟ من اگر قرآن گوش میکنم دلم نمیلرزه، من اگر قرآن گوش میکنم متأثر نمیشم، مشکل کجاست؟ مشکل اینجاست. مشکل تو قلبمه، مشکل توی دلمه، سنگ شده، سخت شده. راه حلش چیه؟ چیکار باید کرد؟ چیکار باید کرد با قلبی که سنگتر از صخره های کوه، که اگر قرآن بر اونها نازل میشد لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله. اگه این قرآن بر کوه نازل میشد میدیدی که کرنش کنان فرو میریخت از ترس الله تعالی. اما بر این قلب من نوعی وقتی خونده میشه، وقتی تلاوت میشه، این قلب منی که سنگ شده از صخره سخت‌تره اثر نمیکنه. چیکار باید بکنم؟ راه حلش چیه؟ راه حلش خود قرآنه. راه حلش بازگشت به قرآنه. راه حلش تدبر قرآنه، تلاوت قرآن. الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله و ما نزل من الحق. آیا وقت اون نرسیده برای توی بچه مسلمون، توی مؤمن، که دلت خاشع بشه برای ذکر الله و آنچه که از قرآن نازل شده؟ دل خاشع میشه با چی؟ با ذکر الله، با قرآن، با تدبر، با تفکر. لو انزلنا
هذا القرآن على جبل، اگر من الله با عظمت این قرآن رو بر کوهی نازل میکردم، میدیدی که اون کوه متأثر میشه از ترس الله متعال و کرنش کنان از هم میپاشید، منفجر میشد. و تلک الامثال نضربها للناس، من الله با عظمت این مثال رو زدم برای مردم، لعلهم یتفکرون، تا تفکر بکنن، برای مردم، نه فقط برای مؤمنین، برای همه مردم، برای همه مردم این کتاب. هر کسی که از قرآن متأثر نمیشه، قرآنی که شفاست برای قلب. یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم و شفاء لما في الصدور، شفاء لما في الصدور. در آیه 58 سوره یونس الله متعال در آیه 57 میفرماید که ای انسان ها، الله متعال برای شما از طرف خودش کتابی فرستاد، موعظه‌ای فرستاده. از طرف الله متعال برای شما یک موعظه آمده که این موعظه چیه؟ شفاء داخل سینه هاست، شفاء این قلب هاست. این قلبی که سخت شده شفایش خود قرآنه. و تلک الامثال نضربها للناس، الله متعال میفهمد من این مثال رو برای همه مردم میزنم. هر کی که دلش سخته میخواد رقیق بشه، قرآن بخونه، لعلهم یتفکرون، تفکر کنه در قرآن، بیاد و بنشینه. ادامه آیه 21 سوره مبارکه حشر که الله متعال مثال میزنه عظمت قرآن رو، جایگاه قرآن رو و تعامل ما و قلب ما با قرآن رو، در ادامه آیات جالبی است. آیاتی است که در کل قرآن کریم شاید انقدر چند آیه پشت سر هم در 3 آیه که میاد اینقدر از اسما و صفات الله متعال ذکر نشده باشه با هم یک جا که اینجا ذکر میشه. هو الله الذی لا اله الا هو عالم الغیب و الشهادة هو الرحمن الرحیم تا ادامه پیدا میکنه آیات. الله متعال بعد از اینکه برای ما مثال میزنه که بعضی قلب ها سنگ شدن و سخت شدن و سفت شدن و مثال میزنه که درباره این مثالی که من زدم تفکر کنید، یعنی یک فکری به حال این قلب هاتون بکنید و راه حل پیدا کنید. درباره صفات خودش صحبت میکنه، صفاتش رو برای ما به تصویر میکشه. این یعنی چی؟ این یعنی اینکه یکی از مهمترین راه‌های حل مشکل سنگ شدن دل، سخت شدن دل، قساوت دل اینه که ما بیاییم و چیکار بکنیم و درباره الله متعال و اسما و صفات الله متعال تفکر کنیم. الله متعال رو خوب بشناسیم، درباره شناخت الله متعال تفکر کنیم، درباره اسما و صفات الله متعال. این تفکر سبب میشه شناخت الله متعال، سبب میشه که اون موقع قلب ما نرم میشه، قلب ما هدایت پیدا میکنه، قلب ما برمیگرده به کجا؟ برمیگرده به اصلش، برمیگرده و اون موقع دیگه قرآن براش اثر میکنه. قرآن به ما الله متعال رو معرفی میکنه، میشناسونه و شناخت الله متعال قلب ما رو نرم میکنه. ما با شناخت الله متعال، تفکر درباره اسما و صفات الله متعال، ما میتونیم که الله متعال رو بهتر بشناسیم. وقتی الله رو شناختیم اون موقع کلامش در ما اثر میکنه. اون موقع مثل سنگ نمیشه دلمون، سخت نمیشه دل ما، اون موقع دل ما نرم میشه. اون موقع قدر این قرآن رو میفهمیم. اون موقع از اون گروهی میشیم که الله متعال اونها رو اینطور توصیف کرد که اذا ذکر الله وجلت قلوبهم. وقتی ذکر الله متعال خونده میشه، وقتی نام الله متعال گرفته میشه، وقتی آیات قرآن کریم بر اونها خونده میشه، اذا ذکر الله وجلت قلوبهم، دلهاشون به لرزش میفته و نرم میشه. و اذا تلیت علیهم آیاته، و وقتی که بر اونها تلاوت میشه آیات قرآن کریم، زادتهم ایمانا، ایمان اونها افزایش پیدا میکنه و ایمان اونها بیشتر و بیشتر میشه. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیة الله. اگر این کتاب، این قرآن رو من الله با عظمت بر کوهی نازل میکردم، میدیدی که
صخره ها، این سنگ ها، این کوه کرنش کنان از هم می پاشید. و تلک الامثال نضربها للناس، و این مثال رو من الله با عظمت زدم برای مردم لعلهم یتفکرون، تا تفکر بکنن، تا بیاندیشن، تا فکر بکنن که آیا این قلبشون، آیا این دلشون همچنان زنده است یا نه. می طلبه که من و شما به جد و خیلی جدی این موضوع رو بررسی کنیم که آیا قلب من مرده است یا زنده است. راه حلش کجاست؟ راه شناخت اینه که اگر آیه قرآن خوانده شد و بر قلب من اثر کرد، الحمدلله. اگر دل من، قلب من با قرآن رابطش خوب نیست، دوست نداره تلاوت کنه، تلاوت میشه اثر نمیگذاره روش، زیاد اهل قرآن نیست، باید برگشت به سمت قرآن. ما با قرآن خودمون رو احیا میکنیم. هر چقدر ارتباطمون با قرآن بیشتر بشه، قلبمون پاکتر میشه، نرمتر میشه، زیباتر میشه. و قلب هرچه زیباتر بشه، الطاف الله متعال، رحمت الله متعال، نعمتهای الله متعال برای ما بیشتر سرازیر میشه و این قلب آرامش و اطمینان بیشتری پیدا میکنه. و تنها راه حلش تلاوت قرآن است. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که دلها زنگ میزنن همونطور که آهن زنگ میزنه. پرسیده شد یا رسول الله ضد زنگش چیه؟ چیکار کنیم دوباره صیقل بدیم این دل رو؟ فرمود تلاوت قرآن و به یاد آوردن مرگ. هر دوی اینها ما رو میرسونه به اون درجه‌ای که وقتی آیات قرآن خونده شد متأثر بشه. از اینکه تا این لحظه برنامه خودتون یاری کردید تشکر میکنم. امیدوارم که الله متعال ما و شما و همه امت اسلامی رو از جمله اون کسانی نگرداند که وقتی آیه قرآن خونده میشه دلشون متأثر نمیشه و انشاءالله که از جمله اون گروهی باشیم که از آیات کلام الله مجید درس بگیریم، بر وجود ما اثر بگذاره و پیرو قرآن کریم باشیم. از اینکه تا این لحظه برنامه خودتون یاری کردید تشکر میکنم و تا برنامه بعد همیشه عزیزان رو به الله متعال میسپارم. الله یار و نگهدار شما.